یکی از استان‌هایی که به طور ویژه در دستور سفرهای استانی خانه ایبی قرار دارد، استان سیستان و بلوچستان است. استانی به وسعت 18,000 کیلومتر مربع و با جمعیت 2,775,000 نفر که طبق آخرین آمار ثبت شده در مرکز مددکاری خانه ایبی بیش از 30 نفر از بیماران پروانه‌ای در این استان زندگی می‌کنند. برای بار سوم مدیرعامل و مؤسس خانه ایبی به همراه تیم مددکاری و رسانه‌ای به قصد سرکشی و عیادت از بیماران و پیگیری امور انجام شده و شناسایی بیماران جدید این استان به شهرستان‌های زاهدان و زابل راهی شدند. در بدر ورود به شهرستان زاهدان، حجت الاسلام هاشمی گلپایگانی جلسه ای را با فرمانده انتظامی استان سیستان و بلوچستان سردار قنبری و برخی از مسئولان محلی داشتند. در معیت راهنمای محلی به سمت منزل اولین بیمار حرکت می‌کنیم. بیماری که چند روز قبل طی تماس تلفنی از وجود او مطلع شدیم. خوبی؟ اسم شما چیه؟ شما چیه؟ اسرا خانم. چه لباسای خوشگلی. شما اسم چیه؟ اسما. آفرین حالا شما خوبه؟ خوبی؟ عجب مرد بزرگی هستی. اسمت چیه بابا؟ ملخی. چند سالته بابا؟ نمیدونه زیاد. نمیدونی چند سالته؟ ببینم زخماتو. یکم پیرنتو باز کن. من قشنگ نگاه کن. چشمات جفتش میبینه؟ آره؟ الان اینو بگیر، چشتو بگیر. نه قشنگ روشو بگیر. بیشتر دسته ببر بالا. خب دهنت هم باز کن. باز تا جایی که میتونی. زبونتو ببر بیرون. بیشتر. حالا زبونتو بکن تو، دندوناتو ببینم. باز کن. قشنگ. آقا اینو نگاه کن. باز کن. خب بله. کجاش بیشتر زخمه؟ میگی زخم میشه، بدنش کلا زخم میشه. زخمی که حالت خون و خونابه و اینام بیاد؟ آره نمیاد. خب چی کار میکنی وقتی اینجوری میشه؟ شربت خوشکنان اینا استفاده میکنه یا پماد میزنه. استفاده میکنه. خب کلاس چندمه؟ اوله. چند وقت مدرسه میری؟ 2 سال میشه. 3 سال. 3 ساله ولی هنوز کلاس اول ابتدایی هستی؟ بلدی بخونی؟ اینجا رو بخون ببینم چی نوشته. اینا رو بلد نیستم. کتابشو میاری ببینم. چند وقت یه بار حمام میری؟ نمیرم. جمعه میری، شنبه هم میری. این زخم تو چیکار میکنی؟ اینا آش میشه خوب. خودش خوش میشه؟ آره. خوب میشه. کتابشو میاری من ببینم. زن. این چیه؟ تا. این چیه؟ دندون. اینا رو بلدی بخونی؟ این مرد امیر. شما مستاجری. بله. این باباش اینجاست. اینم مستاجره. حالا با مامانش کجا؟ با مامانش 2 تا بچه دارن. اینا نتونستن نگه دارن. اونا رو بچه‌ها رو کجا بردن؟ اونا رو هم بردن زاده. ولی اونا هم اینجا میان زندگی میکنن. بله. تو همین اتاق؟ اونجا 2 تا اتاق دارن. اتاق. بعد دیگه کیا اینجا زندگی میکنن؟ فقط ما. بابا مامانش. با شماها. بله. تا برن خونه پیدا کنن؟ خب شغل باباش چیه؟ کارگر ساده. چند تا بچه داره؟ با همین 3 تا میشه. بابا و مامانش با هم فامیلن؟ نه. مطمئنی؟ چه فامیل است؟ نمیدونم. مثلا دختر عمو، پسر عمو، دختر خاله؟ نه نیستم. شما فامیل دورش. اهل سنت هستی؟ بله. خب
دوتا گفتی بزرگترن یا کوچیکترن؟ کوچیکترن. کوچیکترن. بچه اولمینه. بچه اول همینه. میدونی باباش چند سالشه؟ نمیدونی. مامانش هم نمیدونی. خودشو دقیق میدونی چند سالشه؟ من با مادرش تلفنی صحبت کردم، خوبم بود. صحبت میکنیم با اونا تا ببینیم که مشکلات باباش کجاست. باباش هم رفته با خانوادگی، مامان منم رفته. همگی رفتم پرسه فامیلای نزدیک. همه رفتن اونجا ختم. و باباش هم کارگری میکنه. بله. تلویزیون نگاه میکنی؟ آره. چی برنامه نگاه میکنی؟ تلویزیون نیست اینجا، کجا نگاه میکنی؟ تو این خونه تو این خونه تلویزیون هست. چی دوست داری ببینی؟ فیلم فیلم؟ مثلا چه فیلمی؟ جنگی. فیلم جنگی. پلنگ صورتی میبینی؟ آره. پلنگ صورتی چجوریه؟ شمارش خودم هم میدونم صورتیه. چیکار میکنه؟ فیلمش چجوریه؟ این هم نمیدونی. اون فیلم کشتی یوگی و دوستان هست هنوز؟ پخش نمیشه. پس فیلم جنگی دوست داری. بگو تلفنشو. شما یه بار بگو. 0901 همینجا خونه پدر شوهرم. الان من اومدم زابل، یکی از فامیلامون فوت شده با مادر بزرگ. اینجا که ما الان نه، اینجا که الان ما اومدیم خونه پدر شوهرته؟ بله. خب شما یعنی الان مشکل مسکن داری؟ بله مشکل مسکن داریم دیگه. از اونجا بیرون شدیم، وسایلمون آوردیم اینجا. اونجا چه مقدار اجاره میدادی؟ بعد به تولد محمد رفیع ما 5 سال با هم توی خونه زندگی کردیم با پدر شوهرم و اینا. میدونم. بعد رفتی حالا دوباره برگشتی پیش پدر شوهرت؟ آره دوباره برگشتم اینجا، اومدم پیشش. بفرمایید که اونجا که اجاره میدادی چقدر اجاره میدادی؟ من اونجا داخل یه پذیرایی بودم قبلا که اجارش کم بوده. خب 250 اجاره میدادم، ولی الان 500 کرده اجاره رو، دیگه نتونستم بدم اجاره خونه رو. شوهرت کارگره؟ بله شوهرم قبلا تو آژانس کار میکرده، الان دیست که کمر شدید داره، همون کارم نمیکنه. قبلا میرفت کارگری، الان کارگری هم نمیتونه بکنه دیگه. یعنی ماشین دارید؟ ماشین دارید از خودتون؟ ماشین دارید؟ ماشین؟ ما خودمون ماشین نداریم، ولی با تو ماشینای آژانس اینا کار میکرده. خب خودمون ماشین نداریم. شما با شوهرت فامیلی؟ فامیل دوریم، نسبت فامیلی دور داریم، درجه 3 میشیم. این بچه رو باید ما براش پرونده تشکیل بدیم. بگم چی کار کنید. الان که شما زابلید، بعدم حالا رفتید مراسم ختم و اینجور حرفا، ما به شما باید زنگ میزنیم که کجا برید، چی کار بکنید، چطور تشکیل پرونده بدید. یه بانک هم باید برید. شناسنامه که داره بچه‌ت؟ بله. خب باشه، من با شما میگم خانه ایبی تماس بگیرن، همه کارش انجام بدن، براش پرونده تشکیل بدن، راهنماییتون بکنن. بچه‌ت چند روز یه بار میره حمام؟ حمام 2 روز یه دفعه حمام میبرم. شکمش خوب کار میکنه یا نه؟ بله شکمش خوب کار میکنه. غذا رو راحت میخوره یا تو گلوش گیر میکنه؟ نه راحت میخوره. شکر خدا. باشه، من به شما میگم خانه ایبی زنگ بزنن کاراشو پیگیری کنن. سلامت باشه خواهش میکنم. خداحافظ شما. قربان شما. خداحافظ. مدرسه هر روز میری؟ بعضی روزا میری؟ چرا؟ عمه چرا بعضی روزا میره؟ میگه بدنم خارش میکنه. در میری میخوای مرسه نری؟ بدنت یکم میشه من یکم زخمتو ببینم؟ این دکمهش کجاست؟ بایسته تابلو این برگردو این ور بس دستت برگردو. این تابل اینجوری میشه چیکار میکنی؟ بلدی؟ این اینطوری میشه چیکار میکنی؟ میدونی؟ نه نمیدونی؟ به اینجا بشین. آمپول که میدونی چیه؟ سرنگ. بله. سرنگ آمپول نه سرنگو سرنگ میدونم که باش توش بکنیم آبش. آفرین. با سرنگ که ضد عفونی شده نو باشه، قشنگ اینو باید باز بکنید سوزن، اینو آروم بزنید. خب یا آبشو بکشید یا یه دونه که بزنید کوچولو، این خودش آب اینجا خواهد. ولی ممکنه 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت بعد دوباره این پر بشه. اشکال نداره. 2 بار میشه اینطوری، 2 بار 3 بار اینطوری شد، اصلا نگران نباش. قشنگ بذارین تخلیه بشه. بعد که اینطوری شد، این پوستش آروم
طوری که دردش نگیره ضد عفونی بکنید با یه قیچی. آره میگه همونطوری. پماد عاده، اینا رو حالا باید من بگم بنویسید یا براتون مینویسم. یه پماد عاده، حالا پماد بیافین که اینجا پیدا نمیشه، اینطوری آروم بزنی روش. یا یه محلول اوزین. آخه من اینو چجوری توضیح بدم که با مامانش میگم. حالا خلاصه این پماد میخواد. بعد از اینا بیشتره یا کمتره؟ همیشه همجوری میشه، بعد زخم میشه، چرک میشه، بعد میخوره، همش میخوره. آره همین جا بود یا جای دیگه هم هست؟ همه جا. کجا؟ رو انگشتش هم هست. آها اینا این سرتو ببینم، سرتو ببینم اینجا ببینه. آها خب چرا موهاتو یکم کوتاه نمی‌کنید؟ دوست داری موهات بلند باشه؟ آره؟ دوست داری موهات بلند باشه؟ نه باید موهاتو کوتاه کنی. چرا نمیری سلمونی؟ سلمونی آرایشگاه میره. نمیری؟ دیر میره ولی زود نه نمیره. تو باید موهاتو کوتاه کنی. ببین اگر موهاتو کوتاه نکنی زخم سرت بیشتر میشه. بعد من میخوام برای زخم سرت یه داروهایی رو بدم. موهاتو باید کوتاه کنی. اگه موهاتو کوتاه کنی بهتر میشه زخم. چقدر باید کوتاه کنی؟ یکم. نه بیشتر. بیشتر یکم. اینقدر. نگاه کن. دست بزن. اینقدر. کوتاه میکنی؟ حالا کوتاه کن. دارو بزنی به سرت. زخم سرت خوب بشه. بعد تو موی بلند دوست داری؟ خونه با وسایل بازی و اینا چی داره خودش سرگرم کنه؟ زیاد خونه بازی نمیم، ماشین نمیم. میره بیرون تو کوچه؟ بعد موقع میره بیرون. میگه خب. من اذیت میشم اینجا بشینم. اذیت میشه؟ این موهاشو باید بره کوتاه کنه. اندازه موهای من. چون میخوام دارو برای سرش بگم چی کار بکنید. اصلا این موها نباید باشه. قشنگ موهاشو کوتاه بکنه. یه دارو بهش میگم بزنی، این زخماتو خوب میکنه، خارشتو خوب میکنه. حتما موهاتو کوتاه کن. خب بعد کمی زخمت بهتر شد موتو بلند کن. مشکل نداره. پس موهاشو باید کوتاه کنه چون دارو که میخوام بگم. بعد به مامانش بگم. مامانش کی میاد من دوباره بیام؟ نمیدونه کی میاد. کاراشو مامانش میکنه، شما هم میکنی؟ ما هم میکنیم. شما هم میکنی؟ خب پس گوش کن. این سرشو که گفتم کوتاه بکنه قشنگ مثل سر من، اون محلولو خوردنی نیست. نه میدونم. باید بزنه به پنبه. اینطوری بزنه به پنبه. شروع کنی بزنی رو زخماش. قشنگ بزنی رو زخماش. یه پنبه دیگه دوباره برداری. قشنگ این خیس بشه. با اون دوباره یه جای دیگه میذاری کنار. پنبه از داروخونه باید بگیری. پنبه. خب یه پمادم هست. اون پمادم بهت میدم. این بعد از اینکه این زخمش اون اوزین زدی، این پمادو باید آروم یه دونه دستکش دستت کنی. از این دستکشای یه بار مصرف. آروم طوری که اذیت نشه. قشنگ اینو براش پمادو بزنی. اینم باید گوش بکنه. اسمت چی بود؟ محمد رفی. آقای محمد رفی باید گوش به حرف عمت و مامانت بکنی. قشنگ اینا رو بزنه. اینا رو که زد، بعضی اوقات که هوا خوبه آفتابم خوبه براش. آفتاب این به میره آفتاب. نه بشینه اینجا، نره تو کوچه، تو خاک نه. حالا یه پانسمان هم هست براتون میفرستم. اون پانسمان آموزش داره، باید بخونید چی نوشته، چطور استفاده کنه. شربت تقویتی هست که میخوره شکمش بهتر کار میکنه. یارانه میگیرید؟ بله. خوبه؟ خوبه. کمه. بیشتر بود بهتر بود نه؟ چند نفرید شما؟ تو خونه؟ آره چند تا یارانه میگیرید؟ 4 نفر 5 نفر. یعنی کلا یارانه نه؟ بله. اگه قطع بشه کارتاتون رو میرید میذارید پیش بقالی اینجا یا خودتون میرید خرید میکنید؟ نه ما خودمون می‌خریم. خودتون خرید میکنید. خب این زخم اینجاش هم توضیح دادن. بله. مثل همونجاست. حمام فکر میکنم این زیاد نمیره ولی باید بره. باید. بله حمام 2 روز 3 روز یه بار باید بره حمام. لباسش حتما باید تمیزتر باشه. شما به سلمانی چی میگید؟ آرایشگاه؟ آرایشگاه دیگه. من تازه دارم قدیمی تر میگم سلمانی. میری آرایشگاه؟ چقدر کوتاه میکنی؟ الان گفتم بهت که چقدر کوتاه میکنی؟ چقدر؟ قد موهای من. درست شد؟ چون میخوام دارو بدم رو سرت بزنی. از تهران میگم اوزین براتون درست بکنن، با پست بفرستن. منتها روشش همونه. یه چیزه، یه توی شیشه است قرمز رنگه.
روشش همونه که گفتم. CD اگر باشه دستگاهشو دارید که توش نگاه کنید آموزش؟ دستگاه CD دارید؟ تلویزیون هم دارید؟ بله. از این بزرگا یا کوچیکا؟ نه از این کوچیکا. کدوم اینا که جعبه‌ایه؟ بله. آفرین خیلی خوب، اون جعبه‌ای هم خوب. ماشین لباسشویی دارن؟ لباس فکر کنم خراب. یخچال دارن؟ نه یخچال دارن. گاز و اینجور چیزا هم دارن. بله. باشه حالا اگه بشه یه فکری میکنیم، ولی اولش اینه که تو بری موهاتو کوتاه کنی، من از روز آره خب، بعد لباساتم بعد تون مامانت عوض کنه برات. خب آفرین. مدرسه هم برو، هی در نرو بگو خارش داره و نمیدونم این حرفا. پارسال که هفته یه بار میرفت، حالا این ساله که روزی یه روز میره یه روز دیگه نمیره. دور مدرسه‌ش نزدیکه؟ دوره. ماشین باید ببرتش؟ بله. میاد ماشین دنبالش میاد. سرویس؟ بله. خب به خاطر پول سرویسش نمیده یا خودش دوست نداره؟ نه خودش زیاد میگه بدنم خارش میکنه، من بچه ها رو میبینم میترسم. نه بچه ها رو تو بچه ها رو میبینی میترسی؟ چه ترسی دارن بچه ها؟ نه بچه هم مثل تو. نه مدرسه برو بهتره برات. اینجا چی نوشته؟ کودک. شکلشو نگاه نکن، از شکلش نگاه نکن. اگر نگاه کردی دیگه بهت نداره، ولی من خیلی دوستش دارم. آفرین. بذار من یه دونه پیدا کنم. باشو. کی؟ باشو. بارشو؟ با مادرش چی بخوریم؟ نه میخوایم بریم، میم حالا کسی نبود که برسیم. نه متشکر ممنون. حالا باید بریم یکی دو تا دیگر هم سر بزنیم، بعد بریم زابل میم. ولی مامانش که اومد انشالله این ببرش سلمونی کارشو بکن، من زنگ میزنم میگم که چیکار کنید. مادرش گفت تو بانک رفاه حساب داره، باید بره تو بانک سینا. زاهدان هم بانک سینا داره، این حتما باید بره حساب باز کنه. برای محمد رفیع تشکیل پرونده شد تا تحت حمایت خانه ایبی قرار گیرد. اقدامات پزشکی سریعاً انجام گرفته و بیمار از لحاظ مادی و معنوی تحت پوشش این مجموعه قرار گرفت. از حاشیه شهر به مرکز حرکت می‌کنیم، جایی که محل سکونت پروانه‌ای بسیار خاص است، منزل امیر فیروزی. حال شما خوبه؟ الحمدلله. چی شده؟ من تصادف کردم. چرا؟ تو راه مشهد. تو راه مشهد. آش خانم هم آسیب دید؟ آره دستشون شکست، 2 تا پای من به اضافه یک انگشتم. 2 تا پات شکست؟ 2 تا پام به اضافه یک انگشت. مردم رسیدن تا ما را میخواست از تو ماشین بکشن بیرون، چون سخت خوابیده بود. بعد اورژانس آمد با اره برید سخت و تا ما را کشیدن بیرون. باز خدا را شکر سالم. الهی الحمدلله شکر. شکرگزار باشید. واقعا. خب شما اوضاع احوالت چطوره؟ اوضاع احوالت خوبه؟ خب حالا شما یه مقدار با هم دفعه پیش گپ زدیم، همون رو تکرار کن من یادم بیاد. این بچه هم از توانمندی شما بنویسن. کامپیوتر خونده بودی؟ آفرین، پس یادم نره. ریاضی بود ولی کامپیوتر. ریاضی یعنی چی؟ ریاضی کاربردی بود. دانشگاه؟ جدی؟ خب پس حالا یکم رو توضیح بده من بیشتر یادم بیاد. دیگه خدمت شما هست که ریاضی که تموم شد. در چه مقطعی؟ لیسانس. ریاضی کاربردی دانشگاه لیسانس. خب وبسایت اینا کار میکنه؟ آره دیگه روی اپای اندروید الان کلاساشو دارم میرم که هم iOS کار کنه، من اندروید کار کنم بتونی نرم افزار. حالا اینا رو که انجام میدی پولم از توش در میاد؟ اینجا که اصلا هیچ اینجا که نه. مثلا یه دکونی کافینتی چه میدونم. آخه مثلا هر کسی یه پروژه میاد میگیره دیگه، مثلا به شما میان میگن آقا اینو تا 1 ماه یا 2 ماه باید تحویل بدی، بعد مثلا بهت اگه خوب در آوردی بهت اون موقع پول میدی. خب ولی چون مثلا بازار این نرم افزار زیاد اشتباه شده دیگه زیاد
چیز خاصی تو این استان در نمیاد. در نتیجه شما بیشتر اوقات تو منزل هستی. هم منزلم هم میرم پیش این دوستانی که کارم. اگه سعی کنی که با توجه به اینکه شما درس خوندی، ببین کسی که درس میخونه توقعش از زندگی بالا میره. الان آقای محمد مهدی پرویزی که میشناسی، خب ایشون میشناسید شما؟ خب پزشک شده، تخصص گرفته. من یه 7-8 روز پیش خونه‌شون بودم، هنوز دست از علم و تحقیق و اینجور چیزا بر نداشته. چرا؟ چون توقعش از زندگی یه چیز دیگه است، قبول نکرده بیمار. شما که دانشگاه رفتی و اعتقاد داری به اینکه درس رو ادامه بدی، خونه نشینی کار بسیار سنگین و سختیه برای شما. نه اونجوری که اگر مثلا بتونی با همین دوستانت ادامه بدی، یک مغازه‌ای، یک دفتری، یک جایی، یک پروژه‌ای و بیشتر یعنی تلاش بکنی که تو اجتماع باشی، انشالله خدا هم کمک میکنه، پدر و مادرت هم کمک میکنن. حالا بالاخره در کنار این مهارت‌هایی که شما به دست آوردی بتونی یک کاری هم کنارش ایجاد بکنی، مثل پرویزی که دست از تحقیق و علم بر نمیداره. این خیلی خوبه. لذا به اعتقاد من برای شما بیماران ایبی اگر درس بخونید و خونه نشین بشید، این یه آفته. هر کسی از ماها واقعا یک مأموریتی رو داریم. شما ببینید من به این شکل براتون تفسیر کنم. اولا عمر که دست حضرت حقه و مرگ من حبل الورید، از رگ گردن به شما نزدیکتره. مرگ ثانیه‌ایه. چند وقت پیش کلیپ نگاه میکردم، گوینده خبر داشت خبر میگفت، بعد به یه قسمتش که رسید یه دفعه دستا شل شد افتاد، سکته کرد و راحت شد. یعنی واقعا مرگ به ما نزدیکه و همه چیز رفتنیه، چیزی موندنی نیست. کل من علیها فان. خداوند متعال هیچ چیزیش بی حکمت نیست و حالا به هر حال ایشون یک بیماری رو داره. تا کوچیک بود یه سری چیزایی رو متوجه نمیشد، شماها بیشتر اذیت میشدید. بزرگ که میشه درد خودش متوجه میشه، در کنار شما هم غصه میخورید، شما هم اذیت میشید. ولی تحمل این درد، صبوری این درد، اینکه با این شرایط سخت، با این دست بسته بره دانشگاه درس بخونه، لیسانس بگیره، بعد خسته نشه بره یه رشته دیگه بخونه، این یعنی لطف حضرت حق و این مرد یک صبوری داره، یه استقامت داره. اما در کنار شما هم یک جهادی دارید انجام میدید. چه جهادی بالاتر از این؟ چه جهادی بهتر از این که انسان یک مأموریت ویژه‌ای براش نوشته بشه، حکم این مأموریت هم خود خدا امضا بکنه. لذا این تصادف هم برای شما یک امتحانی بوده. انشاءالله که خداوند بهتون عزت بده، سلامتی بده و سالهای سال در کنار اولادتون بتونید موفق باشید. قدیما که سن و سال ایشون کمتر بود کجا عمل کردید؟ هم تهران عمل کردم. یادتون هست؟ کجای تهران؟ بیمارستان مهر. هم اصفهان عمل شدم. سلام علیکم و رحمت الله. احوال شما خوبه؟ بهتری؟ درگیر پانسمان و اینا هستی. دردت چطور شده؟ سبکتر شدی؟ خدا رو شکر. آقای دکتر، عرض به خدمتتون که من الان زاهدان هستم و آمدم برای عیادت و ملاقات با بچه‌های استان سیستان بلوچستان. فردا میرم زابل و شهرهای دیگه. الان زاهدان هستم. یک عزیزی رو داریم در زاهدان، آقای امیر فیروزی. حالا شما بشناسید یا نه نمیدونم. آره احتمالا ایشون شما رو کامل میشناسه، مثل این که توی یه همایش هم دیدید هم دیگه را علل قاعده. حالا ایشون لیسانس ریاضی داره و خیلی بچه سخت‌کوشیه. الان هم داره کارهای کامپیوتری و یه درس دیگه میخونه و برنامه نویسی و خلاصه مثل خانواده شما اهل علم و این حرفا هستن. دستش جمع شده و در کودکی دستش رو عمل کرد. الان
یک بالاخره تردیدی داره که دستشو دوباره میتونه جراحی کنه نمیتونه جراحی کنه. حالا من نمره تلفناتون رو به هم میدم، شما با هم یه ارتباط بیشتری بگیرید، بعد یه مشاوره‌ای بدید، عکس دستشو بفرسته، دکتر ببینه، ببینید اگر امکانش هست یا خودش مایله که این کارم من توصیه کردم در شیراز، اما تصمیم با خانواده‌شونه و خودشون، اگر مایل بود که این کار انجام بشه به نظرم شیراز جای خوبیه. خودش اگر اظهار رضایت کرد بعد بقیه کاراشو من انجام میدم که عرض به خدمتتون که این کار انجام بشه، ولی دیگه این پیگیریش میشه با شما. یادت نره. حالا بیا با این پسر صحبت کن، بعد تلفناتون رو به هم بدید. خب حالا بیا با هم یه حالا احوالی بزنید، حرفای خوب فقط بزنید، چیز آره بعدا مثلا آره. ببین چی کار میکنی، با دکتر اونجا صحبت کن دیگه. حالا با عکس مثلا کار ردیف میشه. نه میخوای بزنم رو آیفون یا میتونی گوشی رو بگیری؟ بزنم آیفون هر جور راحت. صدای شما روی آیفون آقای امیر فیروزی با شما صحبت میکنی، کاراشو خودت انجام بده دیگه. جدی بفرمایید. سلام، سلام حال شما خوبید؟ سلامتی؟ همچنین ممنون. خوبی شما؟ سیف صحبت کن بابا. دیگه از این سفتر نه سفتر آره. بگو میخوام دستم عمل کنم تو چی جای این حرفا دیگه بابا. همین خیلی سریعتر هم میخوام این انجام بشه، حالا تابستون بشه که چه بهتر. انشالله. شما حضورین که بیایی شیراز که از نزدیک دکتر محمدی بدون دستتو ببینه؟ دکتر با عکس و اینجور چیزا تو مرحله اول نمیشه مثلا عکس دستو ببینن؟ نگاه کنید بفرستین، من به دکتر میفرستم عکسو. خب حالا عکس دوشنبه هم میرن بیمارستان، من دکتر حضوری میبینم. عرضم اینه که ایشون عکسشو بفرسته، انتهاش اینه که ایشون از زاهدان قطعا پرواز برای شیراز هست یه روزایی، یه روز میاد اونجا دکتر میبینتش و برمیگرده، با هواپیما میاد میره راه میشه. خب خب نمره تلفن آقای فیروزی رو یادداشت کن. 0 یه لحظه من گوشی بزنم. 0915 دیگه خودت دیگه. حالا ما یه نیم ساعت دیگه از اینجا میریم دیگه، بعید میرم نهار نگرمون دارن. آره اینا چیز بکن، یه فکری بکنید و با هم در تماس باشید. من به ایشون میدادید الان شمارم به ایشون شماره رو ندارم، شماره زهراجا رو دارم. شماره تو بگو هاشخانه یادداشت کن. 0900. امیر معلولیتش براش محدودیت نیاورده و با تمام مشکلات و تمام دردهای 24 ساعته‌ای که داره برنامه نویسی رو خیلی قوی و جدی داره ادامه میده. خانه ایبی به عنوان تنها مرکز رسمی حمایت از بیماران پروانه‌ای کشور از تشکل‌های آیتی در حوزه‌های طراحی وبسایت، طراحی نرم افزارهای اندروید و iOS دعوت می‌کند تا برای همکاری و حمایت از امیر فیروزی با خانه ایبی تماس حاصل فرمایند. بلیط بگیرید ایشون یه روز بیاد و همون روزم بتونه برگرده. یه برنامه تلویزیونی دیگه اون بچه‌ها همش یه سری عده خاصن، اینهایی که موفق بودن برنامه تلویزیون، حالا هفته آینده بعداً استان باشه ترجیحش بیشتره که اذیت نشه.